قتل مقتول امروز در ابتدا برای پلیس ها اصلاً چیز عجیبی نبود. این کیس هم براشون فقط یک قتل غم انگیز دیگه بود، مثل صدها موردی که هر روز باهاش روبرو میشن، تا اینکه یک نقاشی کودکانه ورق رو برگردوند. از اون دختر بچه‌ای که نقاشی رو کشیده بود پرسیدن وقتی وارد حموم شدی چی دیدی؟ جوابش ساده اما وحشتناک بود. گفت توی وان حموم آب بود ولی رنگش فرق داشت. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید، از زیر همین ویدیو زنگوله کنار رو هم اگر بزنید ویدیوهای جدید من رو از دست نمیدید. بریم به آمریکا، ایالت یوتا، سال 2007 11 اپریل، یک روز سه‌شنبه. ایدا کوچولوی 6 ساله همراه با پدرش مارتین مکنیل از مدرسه برگشتن خونه. ایدا با شوق و ذوق شروع کرد توی خونه بدو کردن. مثل هر کودک دیگه ای که از مدرسه میرسه خونه ذوق داره. مارتین بهش گفت که بده یه سر به مادرش بزنه و ببینه حالش خوبه یا نه، بهش سلام کنه. ایدا میره سمت اتاق مادرش، صداش میزنه ولی مادرش جواب نمیده. همینجوری که دور و بر اتاقو داشت میگشت دنبال مادرش، با صحنه‌ای روبرو شد که تا آخر عمرش فراموش نکرد. مادرش میشل سامرز که 50 سالش بود بی حرکت توی وان حموم افتاده بود. ایدا نمیتونست درست درک کنه که چی شده. سنش کمتر از اون چیزی بود که بتونه مسائل رو مثل بزرگسالها درک کنه، اما یک ترس و گیجی تمام وجودش رو گرفته بود. با جیغ و گریه پرید سمت پدرش و کمک خواست. پدرش مارتین با شنیدن صدای جیغ دخترش با عجله دوید سمت اتاق خواب و اونجا بود که دید همسرش میشل توی وان حموم خم شده و بی جون افتاده. در حالی که ایدا با گریه‌های قطع نشدنی داره تلاش میکنه بفهمه چه اتفاقی افتاده، چی داره میگذره، برای اینکه ایدا بیشتر آسیب نبینه و حالا صحنه خشن رو، همچین صحنه‌ای رو بیشتر نبینه، مارتین بهش گفت که بره و از همسایه‌ها کمک بگیره. همین که ایدا از خونه زد بیرون، مارتین با عجله 911 رو گرفت و در حال صحبت با 911 داشت به همسرش میشل CPR هم میداد. Pleasantville Police Department, ask for medical help. I need a medical help. Okay, what's the problem, sir? Lee Medical. Sir, what's wrong? I'm falling in the bathtub. Who's in the bathtub? Who's in the bathtub? My wife. Okay, is she conscious? She's not on the position. Okay, sir. Sir, I need you to calm. Sir, I can't understand you. Okay, can you calm down just a little bit? Okay, your wife is unconscious? She is unconscious. She's under water. Okay, did you get her out of the water? I can't. I took this from the water out. She's on in progress. She's under the water? She is out of the water now. The woman was in an ambulance. Okay, is she breathing at all? She's not. Okay, sir, the ambulance has been paged. They're on their way, okay? Do not hang up. What? Sir? مارتین با 911 تماس میگیره با یک صدایی پر از وحشت و یک حالتی که داره نفس میزنه. میگه که همسرم توی وان حموم بیهوشه، زیر آب. من تلاش کردم بهش CPR بدم اما نفس نمیکشه. تلاش کردم درش بیارم اما نتونستم. برای همین آب وان رو خالی کردم و کشیدمش از وان بیرون. اما وسط صحبت با اپراتور تماسش ناگهان قطع شد و اپراتور موند گیج و دستپاچه، بدون هیچ اطلاعات دقیقی، بدون هیچ آدرسی، هیچی. و با عجله با یکی از همکارهاش ارتباط برقرار کرد تا بتونن آدرس این تماس رو ردیابی کنن. از اون طرف همسایه‌هاشون 2 نفر به اسم کریستی و داگ دنیلز بودن. با شنیدن صدای گریه و فریاد ایدا خیلی دستپاچه شدن. ازش میپرسن چی شده. ایدا براشون تعریف میکنه و با ایدا برمیگردن به خونه. مارتین رو میبینن در حالی که هنوز کنار وان نشسته، با اضطراب و نفسهای بریده سعی میکنه زنشو به زندگی برگردونه و همچنان در حال CPR دادنه. اما خب میشل تکون نمیخوره.
تیم پزشکی رسید. در حالی که تیم پزشکی داره تمام تلاشش رو میکنه تا بتونه میشل رو به زندگی برگردونه، مارتین با یکی از دخترهای بزرگش به اسم الکسیس تماس برقرار میکنه. الکسیس گوشی رو برمیداره. صدای پدرش از پشت خط مثل همیشه نبود، سرد و عجیب بود. تنها چیزی که به الکسیس گفت این بود که مامانه توی وانه، نفس نمیکشه، به آمبولانس زنگ زدم. و بعد بدون هیچ توضیحی گوشی رو قطع کرد. الکسیس حتی فرصت پیدا نکرد که کوچکترین سوالی بپرسه. و این رو در نظر بگیرید که الکسیس برای درس رفته بود شهر دیگه‌ای و متاسفانه قبل از اینکه بتونه پرواز کنه و خودش رو برسونه، خبر بد بعدی، همون خبری که دلش نمیخواست بشنوه، رسید بهش. مادرش میشل چند لحظه بعد از انتقال به بیمارستان جونش رو از دست داد. پزشک قانونی و گزارش پلیس اعلام کردند که مرگش بر اثر ایست قلبی بوده. حتی طبق روند قانونی و همیشگی ازش آزمایش گرفتن که ببینن آیا سمی توی بدنش پیدا میشه یا نه، که خب هیچی نبود. وقتی الکسیس رسید، دلش راضی به این نتیجه نشد. ته دلش یه چیزایی قلقلکش میداد. یه چیزی نمیذاش قبول کنه که همه چی اینقدر سیمپل بوده. یه روز عادی مادرش لیز خورده یا حالا به هر دلیلی و توی مثلا وان از حال رفته یا سکته کرده. دلیل این حسش هم یه مکالمه خیلی مهم و عجیب با مادرش بود که چند وقت قبل بینشون اتفاق افتاده بود. میشل چند وقت قبل از دخترش الکسیس یک خواهش کرده بود، یک خواهش ترسناک که به یک راز قدیمی و فراموش شده برمیگشت. رازی که مدت‌ها بود خاک خورده ولی حالا دوباره داره سرباز میکنه و خیلی چیزها مشخص میشه. حالا ما به این راز میرسیم، همینجا داستان رو نگه داریم و ببینیم که اصلاً میشل کی بود، با میشل بیشتر آشنا شیم. میشل از همون زنهایی بود که هر کسی آرزو داره توی زندگیش داشته باشه، حالا به عنوان پارتنر، به عنوان دوست، رفیق یا حتی مادر. میشل مهربون بود، سمارت بود، استرانگ بود و یک لبخندی همیشه روی لبش داشت که باعث میشد آدم‌ها همیشه با فکر این که میشل همیشه مهربونه ازش یاد کنن. میشل توی مسابقات زیبایی شرکت کرده بود، هوم کامینگ کوین مدرسه شده بود، حتی یه زمانی کار مدلینگ هم کرده بود. یه دوره به عنوان دانشجو رفته بود سوئیس و به طور کل توی هر کاری که دست میزد میدرخشید. میشل توی یکی از رویدادهای کلیسا توی کالیفرنیا با مارتین آشنا شد. همون برخورد اول برای هر دوشون کافی بود. طولی نکشید که سریع با هم ازدواج کردن. وقتی که آدم‌ها به این زوج نگاه می‌کردن، چی می‌دیدن؟ یک ازدواجی که هر روز داره بهتر و بهتر میشه. اونا صاحب 4 تا بچه شدن و همه چیز زندگیشون شکل زندگی آدم‌ها و زوج‌های موفق و آروم به نظر می اومد. مارتین هم به اندازه میشل جاه طلب بود. تونست مدرک پزشکیش رو خیلی سریعتر از حالت عادی بگیره. تا سال 1987 توی اورژانس به عنوان پزشک مشغول به کار شد و خیلی زود به خاطر جنراسیتی و والنتیر ورک بین مردم معروف شد. میگن گاهی وقتا حتی رایگان هم به بیمارهای کم درآمد مشاوره میداد. اوج موفقیت مارتین زمانی بود که فرماندار یوتا اونو به عنوان مدیر پزشکی مرکز توسعه یوتا انتخاب کرد. مارتین حتی به عنوان یکی از روحانی‌های برجسته کلیسا هم فعالیت داشت و همه میگفتن که بسیار مرد قابل احترامیه. خانواده مارتین و میشل شبیه یکی از اون تصویرهای بی‌نقص بودن که خیلی وقتا ما توی فیلم‌ها یا کتاب‌ها می‌بینیم. خانواده تحسین شده، محترم، با بچه‌های با ادب. مارتین الگویی برای همه بود و میشل ستون محکم اون خونه، محکم و اصلی. وقتی تصمیم گرفتن خانواده‌شون رو بزرگتر کنن، 4 تا بچه دیگه هم به جمعشون اضافه کردن، اداپت کردن در واقع. حتی یکی از این بچه‌ها رو از اوکراین به فرزندی قبول کردن و البته ایدا که ما اول پرونده ازش صحبت کردیم در واقع نوه‌شون بود، ولی بنا به دلایلی که توی منابع ذکر نکردن به عنوان دختر خودشون ازش نگهداری می‌کردن. یعنی سرپرستی ایدا با پدر بزرگ مادر بزرگش بود که میشل و مارتین هستن. و خب ایدا اصلا میشل و مارتین رو مامان بزرگ بابا بزرگ صدا نمیزد، مامان بابا صدا میزد. اما پشت این ظاهر موفق و عاشقانه رازهایی بود که هر لحظه ممکن بود با ترکی همه چی رو فرو بریزه. رازهایی که اگر نبودن خب پروندهشون هم توی این چنل نمی اومد. ما گفتیم از بیرون که به این خانواده نگاه می کردیم یک قاب خیلی قشنگی داشتن، ولی در واقع توی 4 دیواری این خونه زندگیشون مثل میدون جنگ بود.
اختلاف ها خیلی زیاد بود بین این زوج، آرگومنت های مداوم داشتن، سکوت های سنگین، قهرهای طولانی بینشون اتفاق می افتاد و ترس هایی توی دل میشل به وجود می اومد که هیچ وقت با صدای بلند نمی گفتشون ولی دائم بودن. مشکلات اصلی این زوج از کی شروع شد؟ از روزی که میشل فهمید مارتین یواشکی یک عالم محتوای پورن ذخیره کرده و تماشا میکنه. خب خیلی ناراحت شد، دلش شکست، رفت سراغش تا حرف بزنه. اما نه یک بار بلکه هر بار موضوع رو پیش میکشید مارتین شلوغکاری میکرد و میشل رو تهدید میکرد که خودمو میکشم. و خب وقتی یک نفر یکی دیگر رو اینجوری تهدید کنه، طرف ممکنه یه جاهایی دست و پاش شل شه، کنار بکشه، بگه باشه بابا حالا موضوع پورن دیدن تو اونقدر مهم نیست که تو بخوای به خاطرش خودکشی کنی، در حالی که اونقدر مهم بود و میشل رو داشت اذیت میکرد. ولی خب میشل از خودگذشتگی کرد. میشل به جای اینکه قضیه رو پیگیری کنه ترجیح داد همه چیزو توی دلش نگه داره. سالها این آتیش زیر خاکستر رو از بچه‌ها و بقیه سوسایتی پنهان کرد. ولی مگه یه حقیقت تا کی میتونه پنهان بمونه؟ خب میشل میدونست که همسرش اعتیاد شدیدی به پورن داره تا زمانی که مارتین 50 ساله میشه و وقتی به 50 سالگی میرسه یه چیزی درون مارتین تغییر میکنه. چطوری بگم، یه چیزی آف شده بود راجع به مارتین، اونقدر عجیب که حتی بچه‌های بزرگترشون هم متوجه شده بودن بابای ما تغییر کرده. الکسیس میگه بابام که 50 ساله شد رفتارش خیلی عجیب شد. اولش فکر کردم بحران میانسالی گرفتتش، ولی خب نه، خیلی وسواس پیدا کرده بود روی ظاهرش، روی کاهش وزنش، روی رنگ پوستش. مدام میرفت سولاریوم، رژیم میگرفت، ورزش میکرد. و خب بله، به طور کلی این خیلی خوبه که آدم به سر و وضع و ظاهر خودش برسه، اما اینکه یهو طرف تغییر کنه عجیبه دیگه. اونم نه یک تغییر معمولی. براتون مثال میزنم، از الکسیس دارم براتون نقل قول میکنم. میگه بابام بعضی وقتا وسط کانورسیشنی که بودیم یهو میپرید رو زمین و شروع میکرد پوش آپ رفتن. What the fuck؟ ویردو. خب این خیلی غیر عادیه دیگه. فرض کنید داری با یکی صحبت میکنی بعد یهو وسط صحبتت شروع کنه ورزش کردن، پوش آپ رفتن، ابس تمرینه. خیلی خندم میگیره وقتی صحنه رو تصور میکنم، نمیدونم چرا. الکسیس میگه این رفتارها، این که انقدر وسواس پیدا کرده بود به ورزش، نمیدونم به تیپش، به اینجور چیزا، اصلا جزء شخصیت بابام نبود. خب بعد از این تغییرات obviously میشل به همسرش شک میکنه. میگه که اوکی تو تا اینجا اعتیاد داشتی به پورن و خب من سکوت کرده بودم، ولی دیگه این رفتارت فقط در حد اعتیاد به پورن نیست. یه چیزی درونش، یه حسی بهش میگفت که پای یه زن دیگه‌ای در میونه، برای همین آقا اینقدر داره خوشگل مشکل میکنه. ولی خب هیچ پروفی نداشت، هیچ چیزی نداشت، نمیتونست مچشو بگیره، هیچ چیز واضحی هم پیدا نکرد و با خودش میگه یا من دارم اشتباه میکنم، مارتین حالا واقعا اخلاقش عجیب شده اما پای یه زن دیگه در میون نیست، یا من درست میگم مارتین خیلی حواس جمعه، مارتین خیلی کار بلده و میدونه که چطوری باید اگر داره به من خیانت میکنه این خیانت رو قایم کنه. خب ما گفتیم میشل خودش زمانی مدل بوده، مدلینگ کار میکرده و آدمی نبود که از بیشتر شدن سنش بترسه یا با ظاهرش چطوری بگم سخت گیر باشه. اینو همه اطرافیان میدونستن. همیشه با گذر زمان کنار میومد، سنش رو توی هر دوره‌ای که بود دوست داشت. مثلا از این اخلاقایی نداشت که اگر 40 سالشه و ازش میپرسن چند سالته بگی مثلا من 30 سالمه. حالا شما شخصیت میشل رو داشته باشید، توی مارچ 2007 یهو تصمیمی گرفت که همه رو شاک کرد. گفت میخوام برم لیفت صورت کنم. به دختر بزرگش میگه که میخوام برم جراحی پلاستیک انجام بدم و بابات میخواد که من لیفت کنم. میشل حتی اواخر زندگیش قبل از اینکه از دنیا بره خیلی بیش از حد معمول آرایش میکرد. و نه اینکه بخوام بگم آرایش کردن یا زیاد آرایش کردن بده، نه، خیلی هم قشنگه. موضوع اینه که جزء اخلاق و شخصیت و رفتار میشل نبود. میشل از این آدمایی بودش که همیشه یک آرایش خیلی سبکی داشت و الان یک ابسشنی پیدا کرده بود به آرایش کردن. برای بچه‌هاش هم عجیب بود و هر وقتم بچه‌هاش ازش میپرسیدن که مامان چرا اینقدر داری این اواخر زیاد آرایش میکنی، یه جوری این آرایش کردن رو توجیه میکرد. بهشون میگفت آدما که سنشون میره بالا دیگه از یه چیزای خودشون خوششون نمیاد،
در صورتی که همه اطرافیان میدونستن میشل همیشه با ظاهر خودش اوکی بوده، پس چی شده که الان یهو تغییر کرده؟ بچه‌ها خیلی واضح متوجه چیزهایی شده بودن و اصلا خوششون نمیومد که میدیدن پدرشون به جای اعتماد به نفس دادن به همسرش، به مادرشون، داره اعتماد به نفسش رو هم ازش میگیره. خب این موضوع رو هم به میشل میگفتن تو نباید بذاری صحبت‌های بابا روی اعتماد به نفس تو اثر بذاره، تو زیبایی، تو خوشگلی، تو نیازی نداری بری لیفت انجام بدی. اما میشل میگفت باباتون داره یه کار خوب برام انجام میده. باباتون گفته بعد از لیفت صورت شاید منم یه ذره قشنگتر بشه صورتم مثل اون. حالا نمیدونم، ببخشید من نمیخوام شیم بدم به قیافه کسی، ولی عزیز دلم مارتین جان، تو با این قیافه داری میگی قیافت خوب بشه مثل من؟ نمیدونم، شاید تایپ من نیست، خدا خر و شناخت شاخ نداد. تو اگر قیافت خیلی قشنگتر از این بود دیگه میخواستی چی کار کنی؟ نمیدونم، به ما ربط نداره، ما قیافه کسی رو جاج نمی کنیم اصلا. با اینکه الکسیس از ته دل با تصمیم مادرش برای لیفت صورت مخالف بود و اصلا دوست نداشتش که مادرش بره زیر تیغ جراحی زیبایی، ولی خودش داوطلب شد که توی دوران نقاهت کنار مادرش باشه. حتی با هم رفتن پیش جراح پلاستیک، سر مشاوره ها تمام مدت کنار مادرش بود و توی همین رفت و آمدها، حالتی که انگار میشل با الکسیس بیشتر صمیمی شده بود، کلی از نگرانی هایی که داشت راجع به این جراحی به الکسیس گفت. اینا رو توجه کنید، اینا چیزای مهمیه. درسته که خیلی از آدم ها با میل خودشون میرن که یک جراحی زیبایی انجام بدن و در کنارش نگرانی و استرس هم دارن، اما این نگرانی میشل مثل این آدم ها نبود. نگرانی میشل حالتی بود که نمیخواد اصلا این کار رو انجام بده ولی مجبوره. انقدر دو دل بود که به الکسیس گفته بود من اصلا شاید تا سامر صبر کنم، یعنی مثلا میدونید این جراحی رو بذار بنزم عقب. و به محض اینکه مارتین این موضوع رو متوجه شد، فهمید که شاید میشل بخواد جراحیش رو عقب بندازه، عصبانی شد، ناراحت شد. با یک لحن خاصی پرید وسط تصمیم گیری میشل و گفت نه اون زمان اصلا زمان خوبی نیست که تو جراحی کنی، همین الان عمل کنی بهتره. الکسیس هم الان هست میتونه کمکت کنه. یعنی نه تنها داشت دخالت میکرد و برای ظاهر یکی دیگه تصمیم میگرفت، اونم یک تصمیم خطرناک. میدونید یک تصمیمی نه در این حد که مثلا رژ قرمز نزن بهت نمیاد، رژ چنم صورتی بزن، که حالا اونم گهخوری گلاب بروتون، چون به تو ربطی نداره که یک آدم دیگه ای حتی زن تو چه رنگ رژی بخواد بزنه. شما خودت میتونی بین رژ قرمز و صورتی که شو انتخاب کنی بزنی یا نزنی، اما حق این رو نداری که به زنت بگی چه جوری آرایش کنه یا نکنه. اما مارتین در همین حدم نبود. مارتین داشت میشل رو مجبور میکرد بره زیر تیغ جراحی. 1001 اتفاق بد ممکن بود براش بیفته، ممکن بود از اون بیهوشی دیگه بیرون نیاد، ممکن بود زیباییش بدتر هم بشه، یعنی بهتر که نشه بدتر هم بشه، عوارض بعد از عمل، خیلی چیزا. بعد ناراحت هم بود که نکنه یه وقت جراحی صورت یک انسان دیگه دیر بشه. Again, what the fuck. الکسیس توی یک مصاحبه میگه بابام بسیار زیاد داشت روی مامانم فشار می آورد برای این جراحی و لیفت صورت. حالتی که دیگه اصلا گندش در اومده بود، حالتی که دیگه اصلا ما هم تعجب کرده بودیم که پدر من رها کن، چرا اینقدر اصرار داری مامان ظاهرش رو تغییر بده. Anyway، میشل اون جراحی رو انجام داد و بعد از عمل علائمی که توی میشل ظاهر شد اصلاً شبیه به عوارض معمولی یک جراحی زیبایی نبود. این زن قوی و همیشه اکتیو حالا دائم خسته و خواب‌آلود بود. الکسیس خودش دانشجوی پزشکی بود و میره سراغ نسخه داروهای مادرش. توی لیست داروها چشش میخوره به چند تا آرامبخش سنگین و خب تمام این داروها توسط یک دکتر معتبر تجویز شده بود، پس خیلی براش چیز شک برانگیزی نبود. یعنی همین باعث شد تجویز اون آرامبخش ها هر چند سنگین ولی با اسم یک دکتر سرشناس و حالا مثلا معتبر
باعث شد که دست کم اون لحظه الکسیس به چیزی شک نکنه و پیش خودش بگه که خب حالا مثلا این قرصا رو مادر من داره همچین ساید افکتی میذاره. اما رفتارهای میشل عجیب تر شد. با اینکه صورتش با باند و پانسمان پوشیده شده بود، خیلی اصرار داشت که بدونه کدوم قرصش کدوم دارو برای چیه و از الکسیس کمک خواسته بود که داروهاشو یکی یکی بده دستش و با لمس بسته دارو بفهمه که مثلا اوکی این دارو اونه، اون یکی اونه، میدونی یه همچه حالتی، چون خب نمیتونست خوب ببینه و روی داروها رو اسمها رو بخونه. و خب این درخواست خیلی عجیبه. چرا؟ این بی‌اعتمادی از داروهایی که داری میخوری از کجا میاد؟ الکسیس حسابی ترسیده بود و همین رفتار عجیب مادرش باعث شد که الکسیس دیگه نتونه تحمل کنه، جلوی خودشو بگیره، سکوت کنه و بشینه با مادرش حرف بزنه. یه روز خیلی رک و مستقیم به مادرش میگه که مامان داستان چیه، با من حرف بزن. اونجا بود که میشل حرفی زد که خون توی رگای الکسیس منجمد شد. اول از همه که شروع کرد به گریه کردن. بعد از کلی گریه کردن با یک صدای لرزونی گفت الکسیس اگه یه وقت بلای سرم اومد مطمئن شو که کار پدرت نبوده. ممکنه کاری کنه و از زیرش راحت در بره. و الکسیس خشکش زده بود. فقط گفت مامان یعنی چی؟ و میشل نمیتونست حرفش رو ادامه بده. گریهش بند نمی اومد. از یه طرف الکسیس فهمیده بود که مادرش میشل احساس امنیت جانی نمیکنه پیش همسرش، یعنی پدر الکسیس. از طرف دیگه هم خب بالاخره داشتن راجع به پدر الکسیس صحبت میکردن دیگه و الکسیس یک علاقه‌ای هم به پدرش داشت و این علاقه خیلی وقتا باعث میشه که آدم به شک بیفته، مثلا به خودش بگه واقعا مامان داره درست میگه، آخه بابا. اما توی روزهای آینده الکسیس تمام قد جلوی باباش وایساد. به هیچ عنوان نمیذاشت که مارتین به تنهایی به میشل دارو بده. تمام مدت کنار تخت میشل بود و مارتین ناراحت شده بود از این موضوع. What's wrong with that؟ تو باید خوشحال هم باشی که دخترتون اومده و داره به شما دوتا کمک میکنه و یک ریسپانسیبیلیتی بزرگی از تو کم شده و تو دیگه نیاز نیست به زنت قرص بدی. تو میتونی بری چه میدونم برو تو اتاقت پورنتو نگاه کن. ناراحت شدی از اینکه تو نمیتونی به میشل قرص بدی؟ الکسیس واقعا از کنار مادرش جدا نمیشد. میخواست همه چیز رو زیر نظر خودش نگه داره تا یه وقت اتفاقی برای مادرش نیفته. کم کم حال میشل بهتر شد، بلند شد و دیگه خودش میتونست از خودش مراقبت کنه، چشماش رو باز کرده بود. الکسیس هم دلش قرص شد که اوکی مادر من دیگه حالش بهتره و خودش میتونه حواسش به همه چیز باشه. از اون طرف هم تعطیلات بهاری تموم شده بود، باید برمیگشت دانشگاه. پس این کارو کرد. بعد از چند وقت از مادرش خداحافظی کرد، رفت سمت یک شهر دیگه‌ای برای شرکت توی دانشگاه و سعی کرد همه چیز رو فراموش کنه. ولی خب سخت بود دیگه فراموش کردن اون مکالمه عجیبی که بین خودش و مادرش اتفاق افتاده بود، اون اشک‌ها، اون جمله ترسناکی که از مادرش شنیده بود. و فقط یک هفته بعد در حالی که گوچی دستش بود بهش خبر دادن که مادرت از دنیا رفته. پدرش بهش زنگ زد و الکسیس وحشت زده داشت این اخبار افتضاح رو میشنید. الکسیس مجبور بود مجدد، هنوز یک هفته کامل هم نشده، برگرده به همون خونه‌ای که با وجود مادرش احساس امنیت میکرد و دوست داشت اون خونه رو، اما حالا دیگه اصلا قرار نیست امن باشه. بعد از چند ساعت اول که الکسیس تونست خبر مرگ مادرش رو هضم کنه و از اون شاک اولیه و افتضاح در بیاد، یک جمله توی ذهنش تکرار میشد. اونم همون جمله آخر مادرش بود. اون جمله مثل پتک کوبیده میشد تو سرش. همون جمله‌ای که الکسیس اگه وقت بلای سرم اومد مطمئن شو که کار پدرت نبوده. پدرت ممکنه هر کاری بکنه و از زیرش در بره. به محض اینکه مارتین از خونه برای انجام یک کاری بیرون رفت، الکسیس بدو دوید سمت اتاق مادرش، رفت سراغ اون باکس قرص ها. میخواست تک تک قرص ها رو بشماره، تک تکشون رو بررسی کنه و حتی چند تا رو برداره برای آزمایش. اما وقتی در باکس قرص ها رو باز کرد، با چیزی روبرو شد که واقعا به همش ریخت. تمام شیشه های قرص خالی بودن. یکی از برادراش اسمش دیمین بود و دیمین با مادر و پدرش یعنی با میشل و مارتین زندگی میکرد. الکسیس رفت سراغ دیمین برادرش و اتفاقا دوست دختر برادرش آیلین هم اونجا بود. از هر دوشون پرسید که قرصای مامان کوشن، قرصا چی شدن؟ دیمین یه ذره سکوت کرد، هیچی نگفت، زمین رو نگاه کرد. آیلین دوست دختر دیمین گفت واقعیت الکسیس، وقتی از بیمارستان برگشتیم به درخواست پدرت قرصا رو ریختم توی دستشویی.
پدرت گفت نگاه کردن به قرص‌ها ناراحتش میکنه و از من خواست که بریزمشون تو دستشویی. منم این کارو کردم. الکسیس همون موقع احساس کرد که همه چیز داره به هم ربط پیدا میکنه. 1 ماه قبل از اینکه میشل جونش رو از دست بده، پسورد گوگل اکانت مارتین رو داده بود به الکسیس just in case. شاید اثر ترسی که نسبت به مارتین داشت این کارو کرده بود. شاید پیش بینی کرده بود که ممکنه یه اتفاقایی برای من بیفته. الکسیس هم رفت سراغ همون اکانت و با خودش این فکر رو میکرد که من که چیزی نمیبینم و حالا یه چکی میکنم. اما خب برعکس، چیزهایی که پیدا کرد کاملا نشون دهنده شروع یک نقشه تاریک و مرگبار بود. الکسیس دید یه شماره ناشناس بارها و بارها توی لیست تماس‌ها دیده میشه و بعد متوجه اسم طرف شد. یک خانومی به اسم جیپسی جیلیان ویلیس. تعداد پیام‌ها، تعداد طولانی بودن تماس‌ها، همه اینا نشون میداد که بین این 2 نفر یک چیزی بیش از یک آشنایی معمولی در جریانه. احتمال داد که جیپسی معشوقه پدرشه. الکسیس با شک‌هایی که حالا دیگه تقریباً تبدیل به یقین شده بود رفت سراغ پدرش. اما این بار مارتین اون کسی نبود که بشه باهاش بحث کرد. به محض اینکه حرفای الکسیس رو شنید عصبانی شد و چی کار کرد؟ به الکسیس حمله کرد و این دیگه خط قرمز الکسیس بود. الکسیس هیچ وقت نمیتونست تو کابوس‌هاش هم ببینه که پدرش بهش حمله کرده. الکسیس هیچ وقت رفتار مثلا چون کتک زدن و خشونت‌های فیزیکی از پدرش ندیده بود. بعد از اون حمله پدرش تصمیم گرفت دیگه راجع به شکش هیچ حرفی به پدرش نزنه. به جاش رفت سراغ یکی از خواهراش ریچل و خاله‌شون لیندا. لیندا مدت‌ها بود که به مرگ ناگهانی خواهرش میشل مشکوک شده بود و حالا این 3 زن با هم مصمم شدن که حقیقت رو بفهمن. مجدد میرن سراغ گزارش کالبد شکافی و سمشناسی. هیچ نشونه ای از جنایت داخل این گزارش ها نبود. میرن سراغ پلیس، اما پلیس حرفای الکسیس رو رد کرد و گفت حرفات بدون مدرکه. حالا تو همین خط زمانی رفتارای مارتین مشکوک و مشکوکتر هم شده. خیلی با عجله مراسم خاکسپاری رو برنامه‌ریزی کرد، اونم بدون اینکه اجازه بده هیچ کدوم از اعضای خانواده میشل توی مراسم شرکت کنن. مراسم که شروع شد، همه انتظار داشتن حرفایی درباره میشل بشنون، چون میشل کسی بود که از دنیا رفته بود. اما مارتین فقط داشت درباره خودش حرف میزد. تمام مدت الکسیس و ریچل با حیرت با تعجب به هم نگاه میکردن، حالتی که چرا اینجوریه این؟ میشل کسیه که از دنیا رفته و مارتین فقط داره راجع به خودش صحبت میکنه. بعد داشت خودشو قربانی نشون میداد. یعنی یک سره میگفت وای من دیگه بدون میشل چی کار کنم؟ زندگیم به هم ریخت. کی میخواد از بچه‌ها مراقبت کنه؟ میدونی این حرفا. یعنی حضاری که وجود داشتن فراموش کرده بودن برای مراسم خاکسپاری میشل اومده بودن و داشتن به حال مارتین گریه میکردن که مرد تو چقدر بدبختی ای سیاه بخت. اما لحظه واقعی شاک مراسم خاکسپاری و دلقک بازی های مارتین نبود، بلکه بعد از مراسم یک برنامه هایی تو سرش داشت. شما تصور کنید مارتین داره از مراسم خاکسپاری زنش برمیگرده خونه و تو روی بچه‌هاش با لبخند یک زن غریبه رو به همشون معرفی میکنه. یعنی هنوز گلایی که گذاشتن اونجا برای خاکسپاری میشل کاملا تازه‌ان. هنوز 12 ساعت از خاکسپاری نگذشته. مرد کافور بخور، چرا انقدر عجله داری؟ میگه که اسم این زن جیپسیه. و این جیپسی کیه؟ همون کسی که تو تماسا بود دیگه. خب الکسیس میشناختش. میگه جیپسی از این به بعد قراره بیبی سیتر بچه‌های کوچیکمون باشه. خب الکسیس این اسمو میشناخت، قبلا یه فضولیایی کرده بود و وقتی که همچین چیزی رو شنید و قیافه این زن رو هم دید، اصلا انگار یه ضربه‌ای تو سرش خورد. میدونست که جیپسی فقط یک بیبی سیتر ساده نیست. میدونست جیپسی obviously معشوقه پدرشه و هیچ چیزی بعد از اون لحظه برای این خانواده مثل قبل نشد. جیپسی حتی توی مراسم خاکسپاری هم حاضر بود و دقت کنید همون جایی، همون مراسمی که هیچ کدوم از خانواده میشل اجازه نداشتن قدم بذارن به خاطر اینکه مارتین بهشون اجازه نداده بود، اما میسترس خودش رو آورده بود توی مراسم خاکسپاری زنش. چیزی که برای الکسیس از تمام اینا حال به هم زن‌تر بود چی بود؟
این که مارتین توی کل اون مراسم خاکسپاری وقتی که اونور وایساده بود همچنان داشت به جیپسی تکست میداد. الکسیس میفهمید مثلا هر دوتاشون اینا تو گوشی بودن، مارتین یه چیزی مینوشت، چند لحظه بعد جیپسی میخندید، بعد جیپسی یه چیزی تایپ میکرد، چند لحظه بعد مارتین خنده رو لبش میومد. خب این دو نفر دارن با هم تکست میدن دیگه، به کی؟ به من که تکست نمیدن. خانواده‌ای که تازه مادرشون رو از دست دادن الان مجبورن با حضور یک زن غریبه که یهو از آسمون فرد افتاده تو زندگیشون کنار بیان. اما مارتین خیلی وقت این خانم رو میشناسه. اصلا جیپسی صمیمیتر از این حرفاست، فکر کنم کلیدم داشت. حالا این عاشق و معشوق عروس و دوماد پرونده ما چطوری با هم آشنا شدن؟ این دو نفر از طریق اینترنت با هم آشنا شده بودن و رابطهشون خیلی زود به یک ماجرای پنهانی کشیده شده بود. جیپسی کاملا از متأهل بودن مارتین خبر داشت، از همون ابتدا مارتین بهش دروغ نگفته بود. اما خب از این شخصیتایی داشت که من مشکلی ندارم دیگه، حالا متأهلی که متأهلی. این رابطه یک توافق دو نفره، دو طرفه و راحته. توی مارتین خودت مسئول زندگی شخصیت هستی، میخوای بزنت بگو ما با هم تو رابطه ایم، میخوای نگو، من مشکلی ندارم. و الان جیپسی به خونه مارتین نقل مکان کرده و خب قضیه خیلی جدی تر شده دیگه. رفته طولی نکشید که خانواده میشل متوجه شدن این زن رازهای ترسناکی پشت ظاهرش داره. این متوجه شدنشون هم همینجوری نبود دیگه، خب کلا به این زن حس خوبی نداشتن، راجبش کلی تحقیقات انجام دادن و این رازهای پنهانی رو فهمیدن. یکی از شاهدها توی پرونده میشل که ازش اسم نبردن و خواسته بودش که حالا پرایوسیش حفظ شه و اسمش گفته نشه، میگه که من جیپسی رو خیلی خوب میشناسم. جیپسی یه زن حسابگر، فریبکار و بدذاته. جیپسی خودش رو توجیه میکنه تا به هر چیزی که میخواد برسه، بدون اینکه براش مهم باشه به چه کسی یا کسایی داره آسیب میزنه، بدون اینکه براش مهم باشه چه چیزهایی رو داره توی این مسیر از بین میبره. حتی این شاهد یه چیز عجیبی میگه من یه بار با جیپسی دعوام شد و در اثر این دعوا و عصبانیت اومد سمتم و دستم رو گاز گرفت. اینقدر بدجور بازم رو گاز گرفته که هنوز اثرش از بین نرفته. یعنی فکر کنید یه گاز چقدر باید شدید باشه که بعد از چند وقت جای دندونای طرف هنوز مثلا رو دست اون شخص باشه. خب این یعنی خشونت فیزیکی جیپسی هم بالاست دیگه، چون مثلا یک آدمی که خشونت فیزیکیش بالا نباشه وقتی عصبانی بشه نمیره به پر طرف رو گاز بگیره، نهایت مثلا یه نفس عمیقی میکشه، از اونجا بلند میشه میره، چه میدونم خونه پرش یه فاک یه همچین چیزی میگه، گاز نمیره بگیره، آمپول هاری بزن. با این حال این هپی کاپل به مسیرشون ادامه دادن. الان 3 ماهه که گذشته و جیپسی اومده توی این خونه، داره با این خانواده زندگی میکنه و مارتین ازش خواستگاری میکنه. یه دقیقه وایسید من برم شمع روشن کنم، خیلی فضا عاشقانه شده. در کنارش که حالا جواب جیپسی هم به این خواستگاری بله بود و میخوان به زودی با هم ازدواج کنن، یک تصمیم عجیب میگیره مارتین. یادتونه گفتم 4 بچه اداپت کرده بودن؟ مارتین تصمیم میگیره این بچه هایی که اداپت کرده بود رو دوباره بفرسته به یک جای دیگه، یعنی حالتی که من دیگه نمیتونم سرپرستی شماها رو به عهده بگیرم. این تصمیم مارتین برای الکسیس واقعا عجیب بود. شروع کرد به مستندسازی دقیق تمام رفتارهای پدرش بعد از مرگ مادرش میشل. یک گزارش مفصل تنظیم کرد و تحویل پلیس داد، حالتی که اوکی مدرک میخواستین، گفتین من مدرک ندارم، بیاین اینم مدرک. حالا این گزارش چیه؟ توی اون گزارش به ترس‌های مادرش بعد از جراحی اشاره کرد، اینکه مارتین داروهای مادرش رو دستکاری میکرد، میگه که بچه‌ها رو از خانواده جدا کرده و خوشبختانه این بار حرفای الکسیس توسط پلیس شنیده شد. اصلی ترین دلیلی که باعث شد صحبت‌ها شنیده شه این بود که به پلیس اعلام کرد من بعد از اینکه به پدرم شک کردم و بهش این شک رو گفتم، پدرم نه تنها قبول نکرد بلکه به من حمله کرد و به من آسیب فیزیکی رسوند. خب پلیس گفت دیگه اینو ما نمیتونیم دیگه بیخیال شیم. مقامات یوتا پرونده رو به یک تیم تخصصی تحقیقات جنایی سپردن. زمان یه مقدار میگذره، ما رسیدیم به تعطیلات تابستونی و خاطرتون هست عقب‌تر گفتم که میشل و مارتین یک دختری از اوکراین اداپت کرده بودن.
مارتین تصمیم میگیره که اون فرزند خوندش رو مجدد بفرسته اوکراین، با این بهانه که دیگه وقتشه بری خانواده بایولوژیکالت رو ببینی و هم رگ و ریشه خودت رو پیدا کنی و باهاشون ارتباط بگیری. به بقیه هم اینجوری میگه که این یه سفر دائم نیست، یک سفر کوتاهه، من به زودی میرم دوباره دنبال این بچه، مثلا میارمش پیش خودم. اما 11 ماه گذشت، این دختر برنگشت از اوکراین به آمریکا و مارتین هم هیچ تلاشی نکرد تا این بچه رو بخواد برگردونه. الکسیس و یکی دیگه از خواهراش لیندا به نبود طولانی مدت این خواهر ناتنیشون خیلی شک کردن. پس چی کار میکنن؟ خودشون مستقیم تا اوکراین میرن که چکش کنن. من این چیزو در پرانتز بگم، من واقعا با شخصیت الکسیس توی این پرونده حال میکنم. یعنی از اون دختراییه که من اگر بچه دار می شدم و بچه‌م دختر بود دوست داشتم چنین دختری داشته باشم. انقدر جسور، باهوش، پیگیر، گستاخ، کسی که به دور از عناوینی که آدم‌ها دارن مثلا پدر، نمیدونم مادر چی جلوی حقیقت وایسه. خلاصه که دمت گرم الکسیس. میرن اوکراین و به محض اینکه میرسن خونه اون خواهر ناتنیشون، جایی که باید نگهداری میشد، با یک صحنه خیلی دردناکی روبرو میشن. اون دختر، من اسم ازش ندارم و در منابع اسمی بهش نگفت، برای همین منم میگم اون دختر توی یک شرایط فلاکت بار داشت زندگی میکرد و هنوز هم امید داشت که مارتین پدرم یه روز میخواد بیاد دنبالم و منو دوباره برگردونه به آمریکا. باور داشت که مارتین دلش برای من تنگ میشه. اما تنها چیزی که مارتین برای این دختر به جا گذاشته بود یک نقشه کثیف و یک هویت دزدیده شده بود. بله، هویت دزدیده شده. حالا یعنی چی؟ الکسیس و لیندا این دختر رو برمیگردونن به آمریکا و به محض اینکه وارد خاک آمریکا میشن، مامورا توی فرودگاه جلوشون رو میگیرن و یک اتهام عجیبی بهشون میزنن. میگن که یه نفر با این اسم با همین شماره تامین اجتماعی قبلا توی سیستم ثبت شده. نمیشه که 2 نفر همزمان همون اسم و همون شماره رو داشته باشن. حالا داستان چیه؟ مارتین شماره تامین اجتماعی دختر خونده خودش رو برداشته بوده تا بتونه برای جیپسی یک آیدنتیتی جدید درست کنه و نه تنها اسم جیپسی رو عوض کرده بود بلکه تاریخ تولدش رو هم عوض کرده بود. توی این مدارک جعلی 20 سال جیپسی رو جوان‌تر کرده بود و برای این کار رفته بودن دادگاه. ببینید مثلا فکر نکنید که یک نفری رو پیدا کرده بودن. این فیلم‌ها می‌بینید مثلا پاسپورت تقلبی برطرف درست میکنه، اونجوری نه، خیلی رسمی شیک رفته بودن دادگاه. این هویت جعلی رو خیلی قانونی توی سیستم ثبت کرده بودن. دادگاه و یا حالا همون مثلا بخشی از سیستم اداره ثبت احوال و ازدواج و اینا بدون اینکه بفهمه تقلبی توی کار اجازه این تغییر رو داده بود. و بخش ناراحت کنندش چیه؟ تاریخ ثبت ازدواجشون توی فرم‌های رسمی فکر می‌کنید چه تاریخیه؟ 14 اپریل 2007، همون روزی که مراسم خاکسپاری میشل برگزار شد. خب دیگه با وجود تمام این چیزا تمرکز کل پرونده روی مارتین برگشت، چون میدونید دیگه نمیشه همه اینا رو تصادفی یا سوء تفاهم دونست. با مشخص شدن تمام این چیزا خانواده میشل شروع کردن به بیشتر تحقیق کردن راجع به مارتین، با فکر بر این که این آدمی که بعد از این همه سال زندگی با زنش میشل، با داشتن این همه بچه مشترک، همچین آدم خبیثیه و همچین کارایی کرده، پس گذشته دارکی هم میتونه داشته باشه و قایمش کرده باشه جوری که ما خبر نداشته باشیم. یادتون هست بهتون گفتم مدرک پزشکیشو خیلی سریعتر از حد نرمال گرفت و همه میگفتن آفرین، چون تو خیلی باهوشی و پشتکار بالایی داری سری دکتر شدی. فهمیدن که پرونده تحصیلی که باهاش وارد دانشکده پزشکی شده بوده کاملا جعلی بوده. این آدم اصلا از نمره‌های خودش استفاده نکرده بود. مدارک یه نفر دیگر رو برداشته و باهاش وارد دانشگاه شده و همه اون جایگاه و احترام و عنوان دکتر بودن رو روی یک تقلب بزرگ ساخته بود. ولی خب وایسید، بازم براتون سورپرایز دارم راجع به مارتین جان. تحقیقات بعدی نشون داد که مارتین وقتی 20 سالش بوده
چک جعل کرده و با این چک‌های جعلی رفته کلی هم خرید انجام داده، لوازم مختلف خریده و خب گیر افتاده. برای این جرم 180 روز افتاده بود زندان. بعدش هم 3 سال تحت نظارت قانونی بود بعد از اینکه از زندان در اومده بود و هیچ کدوم از اینا رو به همسرش، به میشل و به خانواده میشل و به بچه‌هاش نگفته بود. اما حتی اون دورانی، اون 3 سالی هم که باید تحت نظارت قانونی می بود، مجدد قانون رو دور زده بود و رفته بود سراغ ثبت نام توی دانشکده پزشکی. یعنی ببینید همش تقلب و دروغ پشت تقلب و دروغ. بازم بیشتر که گشتن متوجه شدن که یک مدت کوتاهی توی آرمی خدمت می‌کرده، ولی به خاطر رفتارهای غیر عادی براش تشخیص اختلال روانی صادر شد و خب خیلی زودتر از اون تایمی که باید مرخصش کردن. اما مارتین همین تشخیص رو هم تبدیل کرد به یک وسیله برای سوء استفاده. به مدت 30 سال از دولت کمک هزینه ناتوانی روانی می گرفت و این در حالی بود که داشت همزمان نقش یک دکتر و انسان معتبر رو بازی می کرد. خب الان تیم تحقیقات پلیس کاملا مطمئن شدن که مارتین یک انسان فریبکاره، اونم نه یک فریبکار معمولی بلکه یک فریبکار حرفه‌ای. از اون طرف سیل این اطلاعات تکون دهنده بقیه سیبیلینگ الکسیس رو هم متقاعد کرده بود که بله پدر ما یه جاش میلنگه. حالا الکسیس که خب میدونست، همشون تازه فهمیده بودن مردی که سالها بهش میگفتن پدر در واقع یک مانستر بوده. هر حقیقت تازه‌ای که توسط خانواده میشل یا توسط پلیس کشف میشد، انگار یک مهر تأییدی بود روی اون حرف آخر میشل به الکسیس. همون حرف که اگه یه وقت بلای سرم اومد مطمئن شو که کار پدرت نبوده. مدارک کامل شد و بالاخره مارتین و جیپسی به جرم جعل و کلاهبرداری در پرونده دزدیدن هویت دختر مارتین هر کدوم 4 سال افتادن زندان، محکوم شدن به 4 سال زندان. اما وقتی مارتین رفت زندان دوباره یه زخم تازه توی خانواده باز شد. دیمینو خاطرتون هست، همون برادر الکسیس که با دوست دخترشون روز خونه بودن. الکسیس رفت ازشون پرسید که قرصای مامان کو. اون تنها پسر خانواده بود و متاسفانه نتونست با همه این اتفاقا کنار بیاد. با مرگ مادرش، با عوضی بودن پدرش، رابطش با خواهرش به هم خورده بود. نمیخواست مدتی با کسی در ارتباط باشه و توی جنوری سال 2010 در حالی که یک پسر جوان بود، دانشجوی حقوق توی دانشگاه بود، خودکشی میکنه و جون خودش رو میگیره. و اینجا زمانیه که الکسیس و مقامات قانونی همچنان دارن پرونده مرگ میشل رو حسابی زیر و رو میکنن، چون مطمئنن یه چیزی باید توی این پرونده باشه که از قلم افتاده. مطمئنن میشل معمولی نمرده، اما خب مدرکی هم هنوز براش پیدا نکردن که بتونن گردن مارتین بندازن. با خودشون میگن بیایید از یک زاویه دیگه‌ای به مسائل نگاه کنیم و تحقیقاتمون رو ببریم جلو. پس تحقیقاتشون رو با کسی شروع میکنن که توی مرکز اون روز تلخ بود. ایدا، کوچکترین عضو خانواده. What did you see when you walked into the bathroom? It was just like water. Just like water? Different color. Okay. And so you went into the bathroom and She had her clothes on, a shirt, and I remember the shirt I think was blue and the pants I think was blue, and I think the jacket was blue too. Oh, okay. Was she all the way in the bathtub or just part way in the bathtub? All the way. She was all the way in the bathtub. از ایدا پرسیدن چی دیدی وقتی وارد حموم شدی و با صدای آروم گفت توی وان حموم یه چیزی مثل آب بود، فقط یه رنگ دیگه داشت. برای اینکه بهتر توضیح بده یه نقاشی کشید. تصویری از میشل که به پشت توی وان دراز کشیده، چشماش بازه، سرش بالای آبه و آب شیر مستقیما داره روی صورتش میریزه. و ایدا یه چیزو با اطمینان گفت. میگه آب قرمز بود. این جزئیاتی بود که حتی همسایه هایی که اون روز اومده بودن کمک هم تاییدش کردن. اما خب نسخه مارتین از اتفاقات زمین تا آسمون فرق داشت. اون میگفتش که میشل با صورت خم شده بوده توی وان، حالتی که انگار موقع ورود به وان حموم لیز خورده و افتاده. ولی وقتی مامورا تحقیق کردن هیچ کس نبود که بتونه حرف مارتین رو تایید کنه، نه همسایه، نه اورژانس، نه حتی شواهد صحنه.
با رسانه‌ای شدن پرونده مارتین در رابطه با اینکه مظنون به قتل زنشه، یک دفعه موجی از آدم‌هایی پیدا شد که هر کدوم اطلاعات واقعا وحشتناکی رو داشتن فاش می‌کردن. خیلی از بیمارهای سابق مارتین اومدن جلو و از مارتین شکایت کردن. گفتن که مارتین جزو پزشک‌هایی بود که از قدرتش بسیار سوء استفاده می‌کرد. مارتین ترس ایجاد می‌کرد، مرزها رو رعایت نمی‌کرد، با بیمارهاش به خصوص بیمارهای زنش خیلی بد رفتار می‌کرد و پلیس داره می‌بینه این روند توی زندگی حرفه‌ایش خیلی تکرار شده. حالتی بود که هر وقت کنترلی روی بیماراش نداشت، کنترلش رو توی اون کلینیک، بیمارستان یا روی بیمارهاش از دست میداد، یهو از اون بیمارستان و کلینیک میرفت و از نو یه جای دیگه ای کارش رو شروع می‌کرد. الکسیس همین موضوع رو تایید می‌کنه. میگه که همیشه به خاطر همین عوض شدن لوکیشن های مختلف شغلای پدرم، من و بقیه خواهرها و برادرم همیشه باید مدرسمون رو عوض میکردیم و دوران کودکی ما فاکتاب شد. اما هنوز یک حقیقت وحشتناکتر مونده بود که هیچ کس ازش خبر نداشت. چون تو این خط زمانی نوبت حضور زنی بود که تا اون لحظه توی شادو مونده بود. ان والت، میسترس سابق مارتین. حالا اینکه این آدم قبل از جیپسی یک معشوقه، یک میسترس دیگه هم داشته و چند تای دیگه هم قبل از اینا داشته اصلا بماند. اما حرفایی که ان میزنه مهمه. حرفی میزنه که قرار بود خانواده میشل رو دوباره از نو فرو بریزه. ان به پلیس میگه من یک جمله ای از مارتین همیشه توی ذهنم مونده، از اون جمله هایی که با اینکه دیگه باش در ارتباط نبودم ولی تو مغزم هک شده بود. خیلی بهش اهمیت نمیدادم چون من دیگه با مارتین در ارتباط نبودم. سالها بود که ازش خبر نداشتم تا اینکه اسمش رو توی اخبار خوندم و دیدم متهم، مظنون به قتل همسرش و وقتی این خبر رو خوندم اون حرفی که از مارتین شنیدم شروع کرد مثل سوهان رو روان من کشیده شدن. حالا اون حرف مارتین چی بود؟ مارتین بهش گفته بود یه چیزی هست، یک دارویی هست که میتونی به یکی بدی و باعث حمله قلبی بشه و خیلی هم طبیعی این اتفاق بیفته. این ماده یه جوریه که حتی توی آزمایش ها هم دیده نمیشه و همه فکر میکنن طرف بر اثر حمله قلبی مرده. این جمله ان والت کافی بود تا محقق‌ها مجدد برن سراغ گزارش سمشناسی میشل. در نگاه اول دوز داروهایی که برای میشل تجویز شده بود توی یک محدوده مجازی بودن، اما ترکیبشون با هم دیگه یک هشدار جدی بود. مخلوطی که از این داروها ساخته شده بود اونقدر قوی بود که به تنهایی میتونست باعث به وجود اومدن یک فاجعه بشه. میرن سراغ دکتر میشل، همون دکتری که براش جراحی پلاستیک رو انجام داده بود، عمل لیفت صورت رو انجام داده بود و خب خیرش رو میگیرن، باهاش صحبت میکنن، میگن که این داروها چیه به میشل دادی، تجویز کردی؟ و دکتر میشل یک اعتراف نگران کننده و ناراحت کننده ای میکنه. میگه بیشتر این داروهایی که من تجویز کردم فقط و فقط به اصرار مارتین بوده و چون مارتین خودش دکتر بود من فرض رو بر این گذاشتم که بلد با دوز و شرایط داروها چطور رفتار کنه. برای همین این داروهایی که ساجست داده بود، حالا ساجست هم که نمیشه گفت، اصرار داشت که من بزنش بدم، من به هوای اینکه این آدم دکتره اعتماد کردم و بهش دادم. چون ما از یک داروی مشخص و معروف صحبت نمی کنیم، پس برای تحقیقات بیشتر یه متخصص سمشناسی وارد ماجرا کردن. این متخصص بررسی کرد که میشل 4 داروی مهار کننده سیستم عصبی مرکزی رو همزمان مصرف کرده بوده: اکسیکودون، دیازپام، پرومتازین و زولپیدم. متخصص گفت که زولپیدم اثر خیلی کوتاهی داره، یعنی خیلی سریع از بدن خارج میشه و این دارو اصلا مخصوص مصرف شبانه است. اما چیه این دارو عجیبه؟ اینکه چندین ساعت از مصرف احتمالی میشل گذشته بود و هنوز مقدار بالایی، دوز زیادی از این دارو توی بدن میشل باقی مونده بود. یه چیزی توی ترکیب این داروها با هم جور در نمی اومد. یه جا میشل قبل از اینکه از دنیا بره به الکسیس گفته بود الکسی، نمیدونم چرا ولی بابات مدام داره بهم دارو میده. الکسیس رو الکسی هم صدا میکردن عامیانه، وقت تعجب نکنید، فکر نکنید کاراکترها عوض شد. میگه مدام یه چیزایی میده دستم، میگه بخورش. حتی با وجود اینکه این داروها رو من خوردم و بالا آوردم بدنم پس میزد، بازم اصرار داشت که اوکی بیا یکی دیگه بخور. و خب این سطح از داروهایی که عقب‌تر بهتون گفتم
آدم‌ها رو توی حالتی قرار میده که به راحتی بشه کنترلشون کرد و از هوش بردشون. برای چی دارم اینو میگم؟ چون احتمالاً خیلی الان تو ذهنتون میاد که خب نمیخورد. بله، ولی میشل تو حالت نرمال نبود. توی دوران بهبودی بعد از عملش بود، توسط این داروها گیج شده بود و نمیدونم چند تا از شماها تا حالا همچین تجربه‌ای داشتید که مثلا یک قرص خواب‌آوری چیزی بخورید یا مثلا یک مدل سرومی بزنید که از حال خودتون خارج شید. یه حالتی که میفهمید چی به چیه ولی نمیفهمید. توی چنین شرایطی آدم‌ها نمیتونن خیلی عاقلانه و منطقی فکر کنن اونجوری که اگه تحت تاثیر داروها نباشن. یه نکته خیلی مهم دیگه توی این پرونده میخوام بهتون بگم که تا اون لحظه توی گزارش پزشک قانونی نیومده بود. وقتی اورژانس داشت روی میشل عملیات CPR انجام میداد، مقدار خیلی زیادی آب از بدن میشل خارج میشه. اوکی؟ یعنی مثلا اندازه چند لیوان آب. در نهایت هم یک کف صورتی رنگ از بدنش خارج میشه، بالا میاره که خب نشون دهنده واضح غرق شدنه. یعنی افرادی که مثلا حالا توی دریا غرق میشن یا با آب خفه میشن همچین نشونه ای رو دارن. حالا این چیش عجیبه؟ این اتفاق یک سوال بزرگ رو برای ما به وجود میاره. اگر مارتین واقعا CPR داده بود به میشل، پس چرا این همه آب هنوز توی ریه میشل باقی مونده بود؟ نباید این همه آب باقی بمونه اگر تو CPR دادی بزنت. چون تماس رو براتون گذاشتم دیگه. توی تماسش با 911 واضح گفت که من CPR دادم و من هنوز هم دارم CPR میدم و جلوی بقیه هم شواف کرده بود که من دارم CPR میدم. بعد مارتین خودش پزشکه، اونجوری هم نیست که مثلا بگیم که حالا خب CPR بلد نبود، داده ها، ولی اون مدلی که CPR عمل میکنه رو نتونسته انجام بده. به عنوان یک پزشک ابتدایی ترین چیزی که طرف یاد میگیره CPR دادنه. پس این یعنی مارتین یا اصلا CPR انجام نداده یا میدونسته چه جوری CPR انجام بده که همه چیز از ریه میشل کامل خارج نشه. و این یعنی اینکه اگر واقعا همون لحظه CPR انجام میداد، میشل احتمال زیاد زنده میمون توی این پرونده. حتی پلیس ها این فرضیه اومد توی ذهنشون که احتمال این موضوع وجود داره که مارتین دکتری که میشل رو معاینه کرده تحت فشار قرار داده تا یک گزارش جعلی بنویسه تا اینکه مرگ میشل به عنوان یک اتفاق طبیعی ثبت بشه. و خب ما داریم میبینیم مارتین خیلی خوب میتونه ذهن آدم‌ها رو دستکاری کنه، پس خیلی چیز بعیدی نیست. انقدر حرفه‌ای بوده که تونسته دکتر جراح زیبایی میشل رو ذهنش رو دستکاری کنه که داروهاش رو اون چیزی که من میگم بده. پس why not؟ میتونه این کار رو با یک دکتر دیگه هم انجام داده باشه. با تمام این اطلاعات جدیدی که جمع شده، تیم تحقیق رسما درخواست کرد که علت مرگ میشل از طبیعی بیاد به نامشخص. بعد از این درخواست به صورت یواشکی رفتن سراغ یکی از آدم‌هایی که از منابعی که باز این منبع هم توی این پرونده خیلی مهمه، همسلولی مارتین الان افتاده زندان به خاطر کلاهبرداری دیگه، ولی نه به خاطر قتل میشل. این همسلولی صحبت‌های مارتین رو به پلیس میگه که مارتین درباره ازدواج شکست خورده‌اش خیلی صحبت میکرد با من. در رابطه با عمل لیفت صورت میشل حرف زد. اینو به من گفت که میشل خودش دوست نداشت این عمل رو انجام بده، اما من بهش اصرار کرده بودم چون میشل خیلی زشت بود و واقعا نیاز داشت یک تغییری توی صورتش انجام بده. حالا اصلا این موضوع که زشتی و زیبایی یک تعریف نسبیه و شما نمیتونید یک استاندارد چیزی مشخص کنین که این آدمی که اینجوری زشته اون یکی زیباست. ولی سوای این موضوع عکس‌های میشل رو دیدید دیگه که چقدر زن با ظاهر زیبایی بود و مارتین چوسفیل سوخته داره به این زن میگه زشتی، برو عمل زیبایی انجام بده. یه حرف دیگه که به همسلولیش زده بود این بودش که پلیسا پرونده میشل رو دوباره باز کردن که مرگش رو بررسی کنن، ولی پلیس ها هیچ چیزی برای اثبات ندارن. تا کجا میدونی پلیس ها چیزی برای اثبات دارن یا ندارن؟ و اینجا از همون غرورهایی اومده بود سراغ مارتین که طرف فکر میکرد خیلی حالیشه، ولی در واقع داشت تپه ها رو یکی یکی قهوه‌ای میکرد و فتح میکرد. اون زندانی یا همسلولی مارتین یک حرف دیگه ای هم میزنه. میگه مارتین یه جمله‌ای گفت که همیشه تو ذهنم مونده و هر موقع راجع به مارتین صحبت میشه یاد زن مارتین میافتم و این جمله‌ای که مارتین گفته. مارتین توی صحبتاش بهم گفت اون هرزه غرق شد و این یک جمله ساده نیست. شما باید full of hate باشی، شما باید خیلی زن ستیز باشی، شما باید متنفر باشی از پارتنرت که همچین حرفی بزنی. اونم نه یک پارتنری که حال مثلا از هم جدا شدین، پارتنریت که از دنیا رفته،
گرفتید پوینتمو؟ چقدر درون یک آدم باید نفرت باشه که حتی به مرده یک نفر هم میخواد توهین کنه. پلیس میره سراغ تماس‌هایی که مارتین توی اون روز با اورژانس گرفته بود و با دقت مجدد بررسیشون میکنن. صدای پشت تلفن با یک عصبانیت مصنوعی پر شده بود. جواباش پر از صفر رفتن بودن. چند بار تلفن رو عمدی قطع میکنه، انگار که داشت مخصوصا زمان میخرید تا دیرتر کمک برسه. و اگر تماس 911 رو خاطرتون باشه، با وجود این که پلیس اپراتور در واقع ازش پرسیدش که آدرست کجاست، آدرس رو نداد. میدونید این ابتدایی ترین چیزیه که آدم‌ها توی تماس 911 در مواجه شدن با یک اتفاقی میگن. اولین چیزی که میگن حالا مثلا خودشون رو یا اون اتفاق رو معرفی میکنن و به سرعت آدرس رو میدن. مارتین هر مسخره بازی و دلقک بازی در ورد بجز دادن آدرس. پس پلیس الان مطمئن شده بود که مارتین اصلا قصد نجات زنش رو نداشته. حالا بین تمام این شک‌ها، حدس‌ها، مدارک، تمام این چیزایی که ما تا اینجا بررسی کردیم، دلیل اصلی این کار چی بوده؟ چرا باید یک نفر تا این حد پیش بره؟ چرا باید یک نفر تا این حد از زنش متنفر باشه؟ جواب این سوال توی نامه‌هایی پیدا شد که جیپسی و مارتین در حالی که توی دوران حبس بودن به همدیگه رد و بدل می‌کردن. و این نامه‌ها بچه‌ها پر از وسواس‌های خطرناک بود. فقط در این حد بهتون بگم که توی این نامه‌ها مارتین واقعاً دیوونه‌وار و با یک آتش غیرقابل کنترل برای جیپسی لاو میترکوند. انگار نه انگار که الان افتاده زندان، انگار نه انگار که مظنونه توی قتل زنش، انگار نه انگار که زنش رو تازه از دست داده. و توی نامه‌هاش بارها و بارها این موضوع رو نوشته بود که تنها کاری که برای زندگی کنار جیپسی میدیدم این بود که کامل همسر و فرزندام رو از توی زندگیم حذف کنم. یعنی انقدر عاشق جیپسی شده بود که زنش رو کشت و بچه‌هاش رو هم داشت حذف می‌کرد. اون بچه‌هایی که اداپت کرده بود همه رو فرستاد رفتن دیگه، که روزی روزگاری برسه به جیپسی. میدونید تصورم از مارتین چیه؟ درشکه که خب همتون دیدین دیگه. یک درشکه‌ای رو تصور کنید، مارتین نشسته اینور، اما به جای اسب یک اندام جنسی گنده اینور درشکه است به اسم منبول، و این منبول داره همین جوری مارتین رو هدایت میکنه توی زندگی. یعنی مارتین نشسته اینجوری هی تکون میده این چیزه رو، چی بود اسمش؟ بیلبیلک دراز سرعت اسب رو باش کنترل میکردن، یادم رفت. آره، و این منبولم همینطوری داره تند واسه خودش میتازونه. این دقیقاً تصویریه که من از مارتین دارم که شما گند بزنید تو زندگی خونواده‌ات فقط به خاطر اینکه مثلا به میسترست برسی. بعد من مجدد تکرار میکنم، خواهشاً فراموش نکنید پسرشون خودکشی کرد. یعنی ببینید ما توی این پرونده یک مقتول نداریم، از نظر من 2 مقتول داریم. مارتین اگر این گندها رو توی زندگیش نمیزد، پسرش خودکشی نمیکرد. پسرش یک پسر موفقی بود که داشت دانشگاه حقوق میخوند، دوست دختر داشت، جوون بود، پر از شور و شوق زندگی بود. مارتین توی 6 جولای سال 2012 از زندان آزاد شد. اون محکومیتش به خاطر کلاهبرداری و جعل مدارک و اینا واسه اسم دختر ناتنیش، اون محکومیتش تموم شد. اما آزادیش قرار نبود دائم باشه، چون کیس میشل حالا با کوهی از مدارک اومده بود که نفسش رو ببره. فقط 7 هفته بعد از آزادیش دوباره دستبند به دست برگردوندنش پشت میله ها. دادگاه‌های رسمی مارتین توی 17 اکتبر سال 2013 شروع شد و دادگاه‌های مارتین جزو دادگاه‌های تاریخی در سیستم قضایی آمریکا شد. یعنی هنوز که هنوزه خیلی ها راجبش صحبت میکنن، خیلی ها این مدل دادگاه رو، روندش رو آموزش میدن، مثلا افرادی که دانشجوهای حقوق دارن یا حتی توی تیم پلیس ها. چرا؟ چون برای اولین بار دادستانها یک وان حموم واقعی رو آوردن توی دادگاه به عنوان ابزار نمایش، گذاشتن تو سالن دادگاه تا شاهدها بتونن درست شهادت بدن، صحنه رو بتونن قشنگ بازسازی کنن و همه چیز میدونید مثل یک، چطوری بگم، واقعی باشه. صحنه مرگ میشل رو توی دادگاه لحظه به لحظه شبیه سازی کردن. جلسات دادگاه که تموم شد، بعد از 11 ساعت مشورت، هیئت منصفه رأی خودش رو اعلام کرد. مارتین به جرم قتل همسرش گناهکار شناخته شد. حکمی که گرفت حبس ابد و امکان آزادی مشروط بعد از 15 سال بود.
اما خب این تنها محاکمش نبود. یک دادگاه جداگونه دوباره براش برگزار شد بابت اون حمله و آزاری که به الکسیس کرده بود و رسونده بود. و من واقعا لذت بردم، به خاطر اینکه میدونید خیلی وقتا توی چنین پرونده هایی همچین آزار و اذیت رسوندن هایی گم میشه، چون حجم اون قتل آلردی بزرگ هست، وسیع هست. طرف میگه مثلا یه حمله هم به یکی شده ولش کنیم، ولی اینجا اون حمله ای هم که به دختر خودش کرد رو بررسی کردن. الان دیگه بعد از سالها دروغ، جعل و جنایت، مارتین با حقیقتی روبرو شد که دیگه نمیتونست ازش فرار کنه. مارتینی که همه میگفتن خیلی دکتر محترمیه، دیگه هیچ احترامی توی جامعه نداشت. دیگه هیچ کس توی زندان آقای دکتر صداش نمیکرد. دستش برای تمام دروغ‌ها، خیانت‌ها، کلاهبرداری‌ها و جنایت‌هایی که کرده بود رو شده بود. توی 9 اپریل سال 2017 مارتین نتونست شرایط زندان رو تحمل کنه، نتونست فشارهای روانی رو تحمل کنه و تصمیم گرفت که به زندگی خودش توی زندان پایان بده و با خودکشی جون خودش رو گرفت. اما اونور ماجرا داستان الکسیس پر از امید شد. گفتیم الکسیس داشت پزشکی میخوند، تونست پزشکی رو تموم کنه و به رویایی که داشت رسید. الکسیس الان دکتر شده. علاوه بر اون سرپرستی 3 از خواهراش رو هم به عهده گرفته، ازدواج کرده و با همسرش هم صاحب 3 بچه شده. یعنی الان 6 بچه رو دارن نگهداری میکنن و با افتخار فامیلی مادرش رو روی خودش گذاشته، فامیلیش رو عوض کرده، فامیلی پدرش رو برداشته و الان به اسم الکسیس سامرز همه میشناسنش. مثل روال همیشگی در این چنل چند لحظه راجع به مقتولمون صحبت کنیم. به یاد میشل، زنی که قربانی اعتماد شد، نه توسط یه غریبه بلکه توسط کسی که شبها کنارش میخوابید. زنی که درد کشید، شک کرد، ترسید ولی صداش شنیده نشد. قتلش توی سکوت بود، بعد انکار و بعد تلاش برای دفن این راز. اما دخترش الکسیس اون سکوت رو شکست. یاد میشل زنده و گرامی. اینم از پرونده عجیب و ناراحت کننده امروز و واقعا دم الکسیس گرم. یعنی به نظر من اگر الکسیس انقدر پیگیری نمی کرد عمرن این پرونده بررسی نمی شد، عمرن حل نمی شد، عمرن مارتین زندان نمی افتاد و مثل هزاران میلیون قتلی که داره اتفاق میفته و قاتل برای خودش هم راحت میگرده و کسی هم متوجه نشده، این هم شده یکی از همونا. مرسی تا اینجا من همراه بودید. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اینها از همینجا میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر زنگوله کنارش رو روشن کنید هر بار که من ویدیو میذارم ازش سریع مطلع میشید. مثل همیشه ممنون بابت لایکاتون. لایکای شما خیلی انرژی برای من. منتظر کامنتاتون هستم. حتما برای من کامنت بذارید، نظرتون راجع به این پرونده بنویسید. من تک تک کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم به همش جواب بدم. معمولا تمام تلاشام میکنم یک لایکی، قلبی، چیزی برای کامنت ها بذارم، حتی اگر فرصت نشه که تایپ کنم. مواظب خودتون باشید. اگر 1% به کسی بی‌اعتماد هستید به شما از دستش قرص نگیرید. زمانی برید سراغ جراحی پلاستیک که خودتون 100% دلتون میخواد این کار رو انجام بدید و نه به اصرار یکی دیگه، چون همه شماها زیبا هستید و هیچ کس این حقو نداره که به شما بگه برای ظاهرتون چیکار بکنید یا نکنید. خلاصه که همینا. حج خانم ریتا گفتم این نصیحت‌ها رو بهتون بکنم و به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون.